یه $50. حداقل درآمد 2 ساعت کار تو استرالیا. بریم ببینیم باهاش چی میتونیم بخریم. نیم کیلو گوشت گوسفندی $5.50. یه بسته پیاز 1 کیلویی $3. یه بسته سیب زمینی $2.50. نیم کیلو موز $2. یه بسته نون کامل $2.60. یه شیشه شیر 1 لیتری $1.60. یه دونه مرغ کامل $7.26. 2 بسته ماکارونی بسته‌ای $2. یه شیشه رب $2. یه بسته برنج باسماتی $4. یه شیشه روغن کانولا $3.95. یه شونه تخم مرغ 12 تایی $3.75. نیم کیلو گوجه $2.45. 2 تا تن ماهی دونه ای $1.10. دوتاش میشه $2.20. یه بسته توت فرنگی $3. با تمام خریدایی که کردیم 49.81 سنت خرج کردیم. هنوز 19 سنتمون هم موند.